و حالا دیگه میخوام. چیه؟ میخوام مادر شم. برو لباس عوض کن بریم دیگه. بریم اساسا. بابا عبدالله حتما فردا از ایشیل حجابم میخواد. اما هر کی موظفه به همسرش راه درست رو نشون بده. صاف بذار زمین. سلام علیکم. علیک سلام برادر. خوش اومدید. سلام علیکم. ایشیل چی شد؟ خدا آخرش این اصیل وسط همین شرکت کتک میده. مردی که عوضی آشغال میدونی چی کار کرده؟ رو میز من توی جعبه کادویی اسباب بازی گذاشته. میزان تخمک گذاریتون کاهش پیدا میکنه. این اتفاقی که میگم جزئی از بالا رفتن سن یه زن هست. حاضرش خانم، از طرف پسرم هر چقدر ازتون عذرخواهی کنم که قبول خدا باشه. و سجاده؟ نیست.